پارسال که موج موج زائر کربلا مشرف شدن، فهمیدم زیارت کربلا علاوه بر این که باید قسمت و روزیمون بشه، نیاز به یه گزینه دیگه هم داره که اسمش همته. شنیدین میگن شاهد از غیب رسید؟ شده حکایت مثالی که میخوام براتون بزنم. فاجعه دلخراش منا نشون داد هیچ چیزی قابل پیش بینی نیست و همه چیز دست خود خداست. عربستان سعودی با این همه امکانات و تکنولوژی و پیشرفتی که داره نتونست چند میلیون زائر رو پشتیبانی کنه، اما پارسال کشور عراق با کمترین امکانات به لطف خدا تونست میزبان زائرای امام حسین باشه. حرفم خیلی عوامانه است، خیلی ساده است، چون یه عده نمیتونن باور کنن. اگه یه لحظه بشینین و فکر کنید، میبینید خدا محبت سید و شهدا رو توی قلب بعضی آدم ها ننداخته. خب حق دارن، چون ذهنشون استدلالیه. استدلالشون هم اینه: باید پول بدیم، پاسپورت و ویزا بگیریم، هزینه کنیم تا به شهر نجف بریم، بعد از اونم 82 کیلومتر پیاده بریم تا کربلا. اصلاً با عقل جور در نمیاد که. راست میگن بخون، چون نشنیدن که امام باقر علیه السلام فرمودند شیعیان ما را به زیارت حسین علیه السلام امر کنید، چرا که زیارتش روزی را افزون، عمر را طولانی و بلاها و بدیها را دفع می کند و زیارت کردن سید الشهدا علیه السلام بر هر مؤمنی که اقرار به امامت او از جانب خدا داشته باشد واجب است. کربلا سفر عشق. با مرور این سطرها دوباره یاد این بیت از فؤاد کرمانی افتادم: هر که غمت را خرید عشرت عالم فروخت، با خبران غمت بی خبر از عالم است.